چیلا گوداگدار شید، فرزنددار شید دوستان عزیز. بیاید دوستان عزیز برای پیشرفت کار ما یک لگ یک متر دریغ ندارین. با فکر ختم پدر مادرت برای بعدی کاری خود دایا برای نکی خط اکای ما یا خیدار برای ما روی نمونی برای کی روی میمونی ها تا که چیلا مردی کار شده گر در دهقان بازار شهر دوشنبه به نام طرف گیپرزین همه چیز حقیقت داشت. اوه حقیقت بود. رفتم جا کار میکردم. چی کار میکردی؟ اونجا در عربه میزدم. عربه میکشنم. هیچ جا من این بچه ها را عیادم نمیبرم. رفتیم کار کنی. خیلی ارزان میکشی خیلی میکنی کار میکنی چکنی. رحیم پروداکشن. السلام علیکم برادر جان. یک منوت وقتتون میگیرم برای پیشرفت کار ما. یک لایک دریغ ندارین دوستان عزیز. یک شرکت خوب برای هر یک شما توصیه میتونم. شرکت اکای محیدین برای گذشتن گرانیت برادران عزیز 400,000 پادپیس که در روی اکران هستین برادرها از همه احترامانه خواهش میکنم کسی که مرا حرمت عزت میکنه برای پیشرفت کار ما میتونه که به نام شرکت مراجعه کنین. چون که نمرش در روی اکران هست. اکای محیدین جان بهترین انسان یک ماشین 5 6 ماشین داره. زیاده از 8 10 سال میشه که در روی انمی یوتیوب اکران در خدمت مردم برادران عزیز. یک من 20 نفر را این برادر را رکلام کردگن از اون جمله ما هم همکاری سر کردیم. از همه احترامانه خواهش میکنم کسی که از نام کانال رحیم پروداکشن میره این ان شاء الله که پیشروی کاری هر یک ما و شما میشه. کسی که مرا خدمت میکنه از همه خواهش میکنم به نام شرکت برین. اینا نمرش در روی اکران ان شاء الله باوری دارم برادرها که سخن مرا در زمین میمونه. حداقل زنگ بزنید پرس نرخ نوا همه را نگاه کنید که چقدر انسان خوب، انسان مهربان و انسانی هست که در لوبای جا که رفتی در نیم راه نمیموند. ان شاء الله که برد با سخن سلامت اول همه چی از جانب الله میشود. فقط ایو سببگارم برادران عزیز. خداوند نگهبان هر یک ما شما باشد. با شرکت محیدین باشید. مرحمت نمره در روی اکران رفتیم. السلام علیکم دوستان و هواداران سنت دوستان عزیز. السلام علیکم میگم با کل مردم تیمور ملیک یعنی کنگرتی بوسانی دوستان عزیز. کسی که نوار ما را تماشا کردین چقدر که در نوارا شما گفتین که کی بعد دوربینی چیلا میره چیلا توی شخای دستگیر کرده ماشاءالله بهترین کودکدار شید نشید اوید زندگی چیلا جان امروز اینا ما میدرویم با دروازه تیمور ملیک پورا معلومات میتیم اوید شما کمتر از زندگی چیلا باز برای شما قصه میکنیم دوستان عزیز. برای پیشرفت کار ما یک لگ یک متر دریغ ندارین. الله نگهبان هر یک ما و شما سفر ما را خداوند نیک بگردونه. ما میریم با دوربینی چیلا انم چیلایی که در یوتیوب همه را حیران کرده بود. باید توی زیبا باید توی که شما برادرها دستگیری کرده بود. هزار احمد کلام. اکای خیلی در زبان و جنوب سوزکی هم جایم ماشین هم در روی مردم در مکان باشه که ما پولیمون با اسمی خواهم خط اکای ما یا خیدار برای ما روی نمونی برای کی روی میمونی ها؟ اوه من ساری گفتم نکیم خود اومده ساری گفتم السلام علیکم دوستان و هواداران سامانه رحیم پروداکشن. دوستان عزیز امیدوار هستم تنسیت خانواده هستین. امروز اینمو با دیداربینی چیلا بعد 1.5 سال توی با نوار نوبتی ما همراه اکای چیلا اینا روی اکران برآمد. دوستان عزیز شما در هر یک کامنت می‌نویسین که اکای رحیم توی چیلا را گذروندی ماشاءالله بهترین. همون چیلا چی گپ شد؟ با گفتی بعضی نفرا که میگن که چیلا گوداگدار شد، فرزنددار شد. دوستان عزیز به قصه پر اسرار اکای چیلا را در 1.5 سال حیات زندگیش از خودش پرسان میشویم که بعد از تویی که ما کردیم زندگیش آیا خوب شد، بد شد، سطح زندگی چخیل شد، زندگیش چخیل پیش برده سای عروس مبادا رنگ ریگریش خر نکرده باشه رفته باشه. همه پرا معلومات ان شاء الله
اکا چیلاجان متا کم تر شوخی کردگی میزنیم. السلام علیکم اکا. علیکم السلام. یک سلام علیک میکنیم همراه مخلصایی که طول یک نیم سال باز خطا انتظارن. سلام علیکم مخلصای عزیز. سلام میخوام به همه شما برسونم. زنده باشید، سلامت باشید، در هر جای باشید. خداوند نگهبانتون باشه. یا لایک دریغ نداره نه؟ یا لایک دریغ نداره. انا دوستان عزیز استاپ میکنیم، یا لایک میزنیم برای پیشرفت کاری ما درشی تماشا میکنیم. هر اون کسی که هستین در کامنت ان شاء الله در حق اکا چیلاجان دعا کنین ان شاء الله که اکا چیلاجان بعد که تویی که ما کردیم خیلی الحمدلله بهترین دستگیری برادرها و یک دستگیری یک مون بک اوما از خش تبار همسایه یار رفیق همسینفا همه سر کردگی در توی تو خدمت کردن. همه چیز حقیقت داره اکا یا نه؟ بله حقیقت داره. حتی برادران همسایه قشلوقی هم بودن که یک چینیموچی آوردن مثال دستگیری کردن در خانه روز شیدن امروز خطا توقع هیچ نکردی ها؟ نه. برادر جانان عزیز اکای چیلا یکم نواری که ما کردگی بودیم همین خیلی بهار بود ها؟ بالای که در برآمدیم کردیم بهار بود. وقتی که شما گریان شدین گفتن که مرا در قشلاق مسخره میکنن به حالو میخندن. چیلا گفته هر خیلی مسخره ها میکنن. همه چیزا حقیقت داشت که ما در بالای که برآمدگی افیر کردگی دیمک ها. بله. بعد همو شما اعتماد داشتین که همین نواری رحیم پروداکشن زندگی شما را دیگر میکنه. بله. همه چیز در زندگی شما شد. شدک. حاضر مناسبت مردم کودکایی که در قد رو میبینن بعد توی شما چخیلن معامله شد؟ خیلی سوزم. یعنی او گپ چاپایی که پیش او ازدواجی که بود تای گپ چاپ نیست. او نیست. نه. چخیلای یانگه خدمت کرده سای؟ شکر خدا و با پدر و مادر مخبول شد؟ بله. انتخابی که در زندگی کردیم یکم انتخاب خطون از شهر بود، یعنی از طرف ریگر همین خیلی بود. وقتی که خطون دیدگی بودین خطون انتخاب کردگی بودین نه؟ وقتی که واریانت دیگه برای شما پدر و مادر پیشنهاد کرد انا میزنه که حاضر حیات بسر برده سین همراهشون شاید که با شما اول معقول نبود نخواستین فلان بهمدان ای خیل او خیل لیک بعد زندگی شما چی را حس کردین؟ مثال پدر و مادر رحمت میگن لعنت میگن چی میگن؟ همین را کم نه رحمت میگن خیلی میگن رحمت خیلی دختر سوز است. با فکری ختم پدر و مادرت برای بدی کاری خود یا برای نکی؟ نه برای خوبی خودم. برای نکی. اگر که امروز خودت همون دختر شهری را میگرفتی زندگی خودت چقدر تصور میکردی؟ هیچ. زندگی خود نکرد. ممکن که زندگی خیلی نمیشده برای که هر چیزی که پنهان میکردی برای ما نمیگفتی لیک در اصل بود جزیره‌ای که خودت میدونستی مثال همون طرف همه چیزا بودن. من خودم میدونستم همون دخترم بود دیگه همین زندگی بعد هم بود با انتخاب خودم میدونم که واجد اگر میگفتم نمیشد. انا دیدین چیلا جان انا میگذاریم سر قسمت اساسی که برادرها الکای انتظار هستن که چیلا گودکدار شید یا نه؟ نیست انشالله. انشالله راه ده یا؟ راه ده. انشالله با باوری کامل با برادرها گفتم میتونیم که باز یک روز ما نوار میکنیم اینجا در مخصوصا مرکز خدمت رسانی زیارت چوب اکا عبدالله جان قاری جان گفتن که اگر همین چیلا گودکدار شوه یک کلیسکای کلونی که حی میکنه که همون نرخش نمیدونم از 1000 بالای کلون همین نام ما پدرکه میکنیم با چیلا. منم در فدراسیون روسیه بودم گفتم که چیلا گودکدار شده ما تصمیم گرفتیم که همین اومدن ده همین را در خدمت بیارم. لیک ما همراه شما زنگ تلفنی کردیم گفتن که در راه ولی گفتیم ها این راه داری چند اصلا کم میفرویا ببرویا برای ابی گفتیم ابی که شب ای بالانسا برآوردن شه کالیبر همه شب چه خیلی که در توی در اولین قدم در برات بدم ان شاء الله که در همیم در برات میشم و این اکای عبدالله جان قاری جان همه چیزا برای خودت گفتن الکای ولی گودک نیومده نگارش روزی اومده سای ان شاء الله خدا خواهد میشمش. با برادران چی گفتنی طول این قدر وقت زندگی حاضر زندگی تا چخیل پیش برده سی ما نواری که کرده بودیم برای تو کارتا مونده بودیم برای توی معرکت گذراندن یک مدت گفتن که چیلا مردی کار شده در دهقان بازار شهر دوشنبه به نام طرف گیپرزیم همه چیز حقیقت داشت؟ اوه عقل بود رفتم جا کار میکردم. چی کار میکردی؟ اونجا در عربه میزدم. عربه میکشنم. یک روز در چند سم کار میکردی؟ 11 سم 8 سم خیلی. مردم چی خیلی بود؟ یکون کس میدید که چیلا تا همون آدم نیستی در یوتیوب رو میگفتن خیلی میگون خیلی بعد که با زندگی دیگه خیلی چیزای بون کار نکن نمیشود. خیلی میکردم عذاب بود خیلی میکردم. بود یگان نفر یگان مخلصی که
چطور یگان سوم از دل برآورده دادگی باشه برای که مثال همچون مخلص خیلی یگان شناس خیش تاور میداد بیگانه نه ها؟ نه بعد زندگی که خودت کرده چیلا جان مستقل بودن زندگی را حس کرده که تا هم یک مرد بچه بله او حس کردم که خیلی زندگی پیش برنده یعنی همه وقت کوش در گردن یک کس پرتفته نمیشه محتاج یک کس بودن هم نمیشه باید خودت چطور نمیشه کنی باید مهنت این کار کنی خیلی ارزان میکشی خیلی میکنی کار میکنی چکنی اوینده و نقش و چیان آینده نقشه هم چکنی خیلی کار میکنی فرزندکو شوند به زندگی خودت میشه یا در خونه پدر چی میگه خونه پدری به نام خطای یا به نام دودر خودت کوارترانتی کوارتران نه که میخواد که ما این زن دارم دادم بزنه خیلی زن میگه ممکن یا ما تمام جدا کنم ما ممکن جدا نکنه خاک برای چی برای که خاک چون ما اجازه میکنم نه سبب در چی جدا نمیکنن هر یک چیز بعضا وقت پدر و مادر میگه تو فرزند خوبی یا زن فرزند خوبه یا فلان بهمدان برای همه خیلی که باشه چند تا که جدا نمیکنم خیلی میگه زندگی در پیش برمیگه کار که بچم ای پس میگه خیلی ممکنه خیلی در زن میگه ممکنه جدا شی یا تمام جدا بشه ایرا بعدا وقتی که زن گفتن اگر کلینو سوز بگیرن نگیرن بعد معلوم میشه میشه انا که خود بعد رسال نگیرم ممکنه که ما تمام جدا شی آره نه کلا کار کردن خیلی از ما میکشیم چکنیم کار میکنیم حیات همه چیلا جان یک تنه همه خیلی زندگی دا یگان انسان شیشتگی کس نمیره در دانش پر کنه وای کنه مثال شکم سیر کنه برادر جان چیزی که خواستیم یگان چیز در دل داری نسبت برادران یگان گپ یگان چیزی هست که نگفته یا یگان کس سلامی مرا برسون یگان چیزی هست با برادران پیشنهاد کنی یا تمام چیزی که بود ما همراه خودت گپ زدیم نه سلام میخوام به غریبا میرسونم سلام میخوام به همه غریبا میرسونم همون روزایی هم یا ما دستی کردیم همون روز هیچ گاه حیات خودت نمیره نه هیچ جا من این بچه‌ها رو عیاد نمیبرم خدمت کردگیشونه یا پخوان دارم در مسکو او را خدمت عیاد نمیبرم همه بچه‌ها نداری خواهم میرسونم رحمت و همین بچه‌ها که مرا دستی کردگی توی ما یکنی سوشید من هیچ وقت اینا فراموش نمیکنم یعنی یک کس سبب شد که شما امروز قدر خوشبختید مادر شما پدر شما قدر خوشبخته بله هم مخش اینا برادران عزیز در یک وقتی سوکا کسی که بارون نگاه چه خیل زده سینا سر چیلا را نگاه که الکای سر ما آب سرکت برادرها با کدام خاطر خونه دا نکردیم که نوار خوبیه یک طبیعت زنده کنگرت هم شما ببینید دوستان عزیز از همه سپاسگزار هستم در آخر برنامه همین را گفتنیم برادر جانا که برای پیشرفت کار ما یک لگ یک کمیتر دریغ ندارین در حق یکای چیلا دعا کنین التماس دعا کنین که خداوند تیز صاحب فرزندش کنه ای همه احترام خواهش میکنم انتظار میشم که چند کس در کمیتر همین چیزا پیشنهاد کنم و شما میخواین که نوار بعدی که چیلا فرزنددار شوه ما از رادون بروردن همه را مثل همین نوار پیشنهاد شما کنیم اگر ها در کمیتر بنویسین در آخر یک خیر خوش میکنی برای برادرها که جو و همتون خیر سربلند خانواد باشین خب دوستان عزیز الله نگهبانتون الله نگهبانتون